سلام، تو این ویدیو میخوایم مشکل اتصال به اینترنت توی ویندوز 11 رو حل بکنیم. خب برای حل این مشکل ما سه تا متد داریم. توی متد اول روی استارتمون کلیک میکنیم، وارد ستینگ میشیم. اینجا میایم پایین، روی گزینه ترابل شوت کلیک میکنیم. اینجا روی گزینه آدر ترابل شوترز کلیک میکنیم. خب بعد اینجا روی گزینه اینترنت کانکشن روی ران کلیک میکنیم. گزینه ترابل شوت مای کانکشن توی اینترنت رو میزنیم. الان اینجا مشکل برام شناسایی کرد. اگه گزینه فیکس داشت روی گزینه فیکس بزنید، اگه نه روی گزینه کلوز بزنید. توی متد دوم اینجا روی سرچ بار کلیک میکنیم، سرچ میکنیم ncpa.cpl. ncpa.cpl روش کلیک میکنیم. خب اینجا روی وای فای کلیک راست میکنیم، روی گزینه دیاگنوز کلیک میکنیم. خب بعد اینجا روی گزینه اپلای دیس فیکس کلیک میکنیم. حالا روی کلوز میزنیم، اینجا کلیک راست میکنیم، روی گزینه کانکت اند دیسکانکت میزنیم. الان نتورکامون رو برامون میاره. برای متد سوم هم دوباره روی استارت کلیک میکنیم، وارد ستینگ میشیم. بریم توی بخش نتورک اند اینترنت، وای فای. اینجا روی گزینه منیج نون نتورک کلیک میکنیم. اینجا روی فورگت کلیک میکنیم. خب برمیگردیم، حالا روی این گزینه کلیک میکنیم، میزنیم، روی کانکت کلیک میکنیم. خب اینم از راه حل های رفع مشکل اتصال به اینترنت توی ویندوز 11. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه. لطفاً ویدیو رو لایک کنید و کانال سابسکرایب کنید تا ویدیوهای بعد خدا نگهدار.